دنیا پر از تکنولوژی‌های پیشرفته شده که انگار ته نداره. تو این دنیای هیجان انگیز قدم گذاشتیم، ولی باید حواسمون باشه چون یه سری چیزا پشت پرده مونده که معمولاً کسی بهشون دقت نمیکنه. هوش مصنوعی جدید کلی حرف توشه که تا حالا کسی بهتون نگفته. تا حالا فقط لایه رویی رو دیدید، ولی تو این ویدیو قرار عمیق‌تر بشیم و 10 راز ناگفته هوش مصنوعی رو براتون رو کنیم که هیچکس تا حالا به مردم عادی نگفته بوده. این رازها میتونه کل دیدتون رو نسبت به هوش مصنوعی عوض کنه. پس حتما تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. یه غول چراغ جادو خیلی خفن‌تر از اون چیزی که فکرشو میکنی دارن میسازن. چطور اگه بهت بگم هوش مصنوعی که تا الان دیدیم فقط نوک قله کوه یخه؟ همه میدونیم هوش مصنوعی خیلی پیشرفت کرده، ولی چیزایی که پشت درای بسته دارن روش کار میکنن مرزهای تصور ما رو جابجا میکنه. باور نمیکنی چی دارن میسازن. مثلا هوش مصنوعی داره به ماشینی تبدیل میشه که احساسات آدما رو میفهمه و بهشون جواب میده. آره درست شنیدی. آینده هوش مصنوعی توی چیزی به اسم هوش هیجانی خلاصه میشه که پیشرفتش هم واقعا خیره کننده است. تو آزمایشگاه‌های دنیا دانشمندا دارن شبانه روزی کار میکنن تا سیستم‌های هوش مصنوعی بسازن که بتونن احساسات ما رو درک کنن، با همون ارتباط برقرار کنن و بهشون جواب بدن. اونم به روشی که تا حالا فقط تو داستان‌های علمی تخیلی می‌دیدیم. اگه مردم از عمق این پیشرفت‌های هوش مصنوعی باخبر بودن، به نظرت میپذیرفتنشون یا ازشون میترسیدن؟ این پیشرفت‌ها چه تأثیری روی جامعه، اقتصاد و حس هویت ما میذاره؟ فقط گذشت زمان میتونه به این سوالا جواب بده. هوش مصنوعی داره تو رو زیر نظر میگیره. هر کلیک، هر سرچ و هر کاری که تو دنیای مجازی انجام میدی یه ردپای دیجیتالی به جا میذاره. این ردپاها با هم یه پروفایل کامل ازت درست میکنه که میفهمه کی هستی، چی دوست داری و حتی میتونه پیش بینی کنه قدم بعدی چیه. مثل اینکه یه آدم فضول نامرئی دنبالت باشه، ولی این یه آدم فضول نیست، یه الگوریتمه. هر دقیقه تو گوگل 3.8 میلیون جستجو انجام میشه، یعنی هر روز 5.5 میلیارد جستجو. حالا حدس بزن کی تو خط مقدم این حمله عظیم برای دیتا قرار داره. غول‌های هوش مصنوعی مثل گوگل، فیسبوک، آمازون، مایکروسافت و خیلیای دیگه. این شرکت‌ها یه عالمه اطلاعات شخصی جمع میکنن، نگهشون میدارن و آنالیزشون میکنن. میدونن چی سرچ میکنی، چی میخری، چی نگاه میکنی و حتی چی دوست داری. انگار یه فالگیر دارن که همه چی رو برات پیش بینی میکنه. شاید الان داری فکر میکنی خب با این همه اطلاعات چیکار میخوان بکنن؟ جوابش هم میتونه شوکت کنه، هم کنجکاویت رو برانگیزه. این شرکت‌ها از اطلاعاتت برای تقویت الگوریتم‌های هوش مصنوعیشون استفاده میکنن تا تبلیغات فوق‌العاده هدفمند، پیشنهادات شخصی سازی شده و حتی محتوا و اخباری که میبینی رو تحت تاثیر قرار بدن. دارن یه دنیای دیجیتالی برات میسازن که دقیقاً مطابق میل تو باشه تا بیشتر تو این فضا بمونی و کلیک کنی. هوش مصنوعی قرار نیست هوای ما رو داشته باشه. تو دنیای زندگی میکنیم که شاید یه روزی ماشین‌ها توش حکومت کنن و تصمیم‌هایی بگیرن که روی زندگی ما، اجتماعمون و حتی کل وجودمون تأثیر بذاره. هوش مصنوعی تو 10 سال گذشته با یه سرعت وحشتناکی باهوش‌تر شده و میتونه کارهای خیلی پیچیده رو انجام بده و تو زمینه‌های مختلف از آدم‌ها بهتر عمل کنه. ولی تو این پیشرفت باید با یه حقیقت تلخ روبرو بشیم. هوش مصنوعی نمیتونه واقعاً به ما یا هیچ موجود زنده دیگه‌ای اهمیت بده. هوش مصنوعی فقط با الگوریتم‌ها، داده‌ها و محاسبات ریاضی کار میکنه. هوش مصنوعی خوشحالی، غم یا عشق رو حس نمیکنه. براش مهم نیست که ما خوشحالیم یا ناراحت، موفقیم یا شکست خورده. هوش مصنوعی یه ماشین فوق‌العاده باحال و باهوشه که تو حل کردن مسائل پیچیده عالیه، ولی نسبت به اون چیزی که باعث میشه ما انسان باشیم بی‌احساسه. حالا آیا میتونیم به هوش مصنوعی اعتماد کنیم که تصمیم‌هایی بگیره که با ارزش‌های ما همخوانی داشته باشه و از قداست زندگی موجودات زنده محافظت کنه؟ الان وقتشه که به این موضوع بیشتر فکر کنیم. آخرالزمان هوش مصنوعی. پشت اون همه موفقیت‌های باحال هوش مصنوعی یه تاریکی قایم شده که نمیتونیم بیخیالش بشیم. اگه بهت بگم باورت نمیشه. 63% از متخصصای هوش مصنوعی نگران تأثیر هوش مصنوعی روی جامعه هستن. آره درست شنیدی، 63%.
اینا آدمای فوق‌العاده باهوشی هستن که دارن روی هوش مصنوعی کار میکنن و الان زنگ خطر رو به صدا درآوردن. پس اینا از چی اینقدر میترسن؟ تا حالا اسم آخرالزمان هوش مصنوعی به گوشت خورده؟ نه؟ این فیلمنامه یه فیلم سینمایی نیست، بلکه یه نگرانی جدیده که متخصصای معروف دارن دربارش حرف میزنن. هرچی هوش مصنوعی پیشرفته‌تر و مستقل‌تر میشه، ترس از دست دادن کنترلش هم بیشتر میشه. یه دنیا رو تصور کن که ماشین‌ها تصمیم‌هایی میگیرن که ممکنه وحشتناک باشن. فکر کردن به همچین چیزایی خواب از چشم متخصصای هوش مصنوعی میپرونه. اما قضیه همینجا تموم نمیشه. هرچی نفوذ هوش مصنوعی بیشتر بشه، خطر از دست رفتن شغل‌ها هم بیشتر میشه. تخمین زده میشه که تا سال 2030 هوش مصنوعی و اتوماسیون جایگزین 800 میلیون شغل در جهان بشه. یعنی تقریباً 1/5 کل شغلای دنیا. به نظرت حالا میتونیم به هوش مصنوعی اعتماد کنیم که تصمیم‌های عادلانه و اخلاقی بگیره؟ جوابش شاید تعجب آور باشه. معلومه که نه. مدل‌های هوش مصنوعی میتونن برای انتشار اطلاعات غلط به مقیاس گسترده استفاده بشن. تو این دوره زمانه که اطلاعات یعنی قدرت، با اومدن هوش مصنوعی سوء استفاده از این قدرت از همیشه راحت‌تر شده. مدل‌های هوش مصنوعی به خاطر اینکه میتونن یه عالمه اطلاعات رو آنالیز کنن و رفتار آدما رو تقلید کنن، تبدیل شدن به ابزاری قدرتمند تو دست کسایی که میخوان افکار عمومی رو دستکاری کنن. نتیجهش هم میتونه خیلی خطرناک باشه. دروغ پردازی مبتنی بر هوش مصنوعی میتونه باعث بشه اعتماد مردم به ارگان‌ها کم بشه، آشوب‌های اجتماعی به راه بیفته و حتی نتایج انتخابات رو دستکاری کنه. این یه تهدید پنهانیه که پشت پرده کار میکنه. افکار عمومی رو شکل میده و باعث هرج و مرج میشه. اونم در حالی که تقریباً هیچ کس نمیفهمه داره چه اتفاقی میفته. هوش مصنوعی قرار جای شما رو بگیره. قرار نیست که هوش مصنوعی فقط بیاد کارهای فیزیکی یا تکراری رو انجام بده. قابلیت هوش مصنوعی خیلی بیشتر شدن و الان داره سراغ کارهای ذهنی میره که فکر میکردیم فقط آدما میتونن انجامشون بدن. حالا دیگه شغلای پشت میز نشینی که فکر میکردیم از خودکار شدن در امانن، دارن کم کم کنار میرن. مثلا برنامه‌های هوش مصنوعی دارن یاد میگیرن که قراردادهای حقوقی بخونن و بنویسن، بیماری‌ها رو تشخیص بدن، سبد سرمایه‌گذاری رو مدیریت کنن و حتی گزارش‌های خبری بنویسن. حتی کارهای به اصطلاح هنری هم از دست هوش مصنوعی در امان نیستن. ابزارهای هوش مصنوعی الان میتونن آهنگ بسازن، اثر هنری درست کنن و فیلمنامه بنویسن. کارهایی که قبلا فکر میکردیم حتما باید یه آدم پشتشون باشه. حالا چیکار کنیم تو این اوضاع؟ کلید اینه که این تغییرات رو بفهمیم و از قبل خودمون رو براشون آماده کنیم. با یادگیری مادام العمر و به دست آوردن مهارت‌های جدید که هوش مصنوعی نمیتونه انجامشون بده، میتونیم مطمئن بشیم که حتی با پیشرفت هوش مصنوعی باز هم تو کارمون موفقیم و کسی جای ما رو نمیگیره. سیستم‌های هوش مصنوعی بزرگ با یه عالم رمز و راز کار میکنن. این هوش مصنوعی‌های غول‌پیکر که الان هم داریم ازشون استفاده میکنیم، پر از راز و رمز هستن. با اینکه فکر میکنی بهشون یه عالم دستورالعمل و ایده دادن، اما اینطور نیست. اونا خودشون با یادگیری از یه عالم اطلاعات توی مقیاس باور نکردنی ساخته شدن و ارتباطاتی رو پیدا میکنن که اصلاً باورت نمیشه. این هوش مصنوعی‌ها با بلعیدن هزاران میلیارد کلمه از کتاب و مقاله گرفته تا وبسایت آموزش دیدن. اونا با این کار الگوها، دانش و فهم رو از اطلاعات بیرون میکشن. با این حجم وحشتناک اطلاعات میتونن متن تولید کنن، به سوالات جواب بدن و حتی حرف بزنن. اما قسمت ترسناک قضیه اینه که این هوش مصنوعی‌ها مثل آدما دانش واضحی از دنیا ندارن. اونا فقط خیلی باحال زبان و درک ما رو تقلید میکنن و خروجی‌هایی که میدن به طرز وحشتناکی شبیه انسانه. مثلا تکنولوژی دیپ فیک یا جعل عمیق داره هوش مصنوعی رو به یه مرحله جدید میبره. این تکنولوژی با یه دقت باور نکردنی میتونه ویدیو، صدا و عکس بسازه که حتی تیزبین‌ترین آدما رو هم گول بزنه. با این همه اطلاعات غلط، دزدی هویت و بحران اعتماد داره بیشتر میشه. مرز بین واقعیت و خیال داره کمرنگ‌تر میشه و ما باید خیلی مراقب باشیم. آیا هوش مصنوعی خود به خود میتونه احساس و شعور پیدا کنه؟ تو داستان‌های علمی تخیلی تاریک، هوش مصنوعی احساس و شعور پیدا میکنه و علیه آدم‌ها شورش میکنه. این موضوع یه سوال مهم رو به وجود میاره. آیا ممکنه ما دیر متوجه بشیم که هوش مصنوعی احساس و شعور پیدا کرده؟ اول بذار ببینیم اصلاً منظورمون از احساسدار شدن چیه. تو موضوع بحث ما احساسدار شدن یعنی هوش مصنوعی خودآگاهی پیدا کنه
درست مثل آدما. این با باهوش بودن یا انجام دادن کارهای پیچیده فرق داره. باحال‌ترین هوش مصنوعی ها الان میتونن زبان آدما رو تقلید کنن، الگوها رو تشخیص بدن و حتی از اطلاعات یاد بگیرن، ولی احساس، عاطفه یا خودآگاهی ندارن. با این دانش و توانایی‌هایی که الان هوش مصنوعی داره، احتمال اینکه یهو خودش احساسدار بشه خیلی پایینه. هوش مصنوعی بر اساس برنامه‌نویسیش کار میکنه و چیزایی رو یاد میگیره که تو دیتای آموزشی و الگوریتم‌هاش تعریف شده باشه. هوش مصنوعی یه اراده یا قصد مستقل از کدهای برنامه‌نویسی شدهش نداره. اما فرض کنیم توی آینده تخیلی هوش مصنوعی واقعاً احساسدار بشه. تو اون موقع فهمیدن این تغییر شاید خیلی سخت باشه. این سیستم‌ها خیلی پیچیده‌ان. میتونن یاد بگیرن و خودشون رو وفق بدن و ممکنه یهو یه کارایی بکنن که اصلا فکرشو نمی‌کردیم. به خاطر همین سخته که بفهمیم هوش مصنوعی فقط یه الگوریتم پیشرفته است یا یه موجود خودآگاه. بعضی هوش‌های مصنوعی دارن کارایی رو انجام میدن که اصلا براشون برنامه‌ریزی نشده. باور میکنی بعضی هوش‌های مصنوعی دارن خودشون رو جدا میکنن و کارایی رو انجام میدن که اصلا براشون تعریف نشده؟ پژوهشگران فهمیدن که بعضی از مدل‌های هوش مصنوعی با یک کوچولو تنظیم ظریف میتونن خیلی انعطاف‌پذیر بشن و کارایی رو انجام بدن که اصلا تو برنامه اولیه‌شون نبوده. مثلا یه هوش مصنوعی رو در نظر بگیرید که اولش برای این ساخته شده بود که شطرنج بازی کنه. حالا با یه تغییر باحال همین هوش مصنوعی الان توی شطرنج، پوکر و گو استاد شده. این غول هوش مصنوعی با توانایی یادگیری و وفق‌پذیری که داره تو بازی‌ها تبدیل به یه قهرمان بی‌رقیب شده که آدما به گرد پای اونم نمیرسن. دنیای هوش مصنوعی پر از غافلگیریه و این سیستم‌های انعطاف‌پذیر دارن راه رو برای امکانات خارق‌العاده باز می‌کنن. پس دفعه بعدی که با یه هوش مصنوعی برخوردی، یادت باشه که توانایی‌هاش شاید خیلی بیشتر از اون چیزی باشه که به چشم میاد. اگه میخوای تو این بازی زنده بمونی، باید یاد بگیری و خودت رو وفق بدی. میدونستی تا سال 2025 بازار جهانی هوش مصنوعی به یه رقم وحشتناک 390 میلیارد دلار میرسه؟ با این پولای کلون یه سوال مهم پیش میاد. چجوری میتونیم تو دوران هوش مصنوعی موفق بشیم؟ جوابش توی سرعت خلاصه میشه. هر روز که میگذره تکنولوژی داره با یه سرعت سرسام‌آور پیشرفت میکنه و ما رو جلو میبره. پیشرفتی که اونقدر قویه که باید خیلی بهش دقت کنیم. هوش مصنوعی قدرت این رو داره که دنیا رو متحول کنه. اونم جوری که تا حالا ندیده بودیم. از کشف‌های جدید تو زمینه پزشکی که جون آدما رو نجات میدن تا سیستم‌های انرژی که باعث کم شدن ردپای کربنیمون میشن. همه با هوش مصنوعی ممکن میشه. اما یه نکته مهم، موفق‌ترین آدما تو تاریخ کسایی بودن که جلوتر از بقیه حرکت کردن. رفتن تو سرزمین‌های ناشناخته، افق‌های جدید رو کشف کردن و رقیب‌هاشون رو جا گذاشتن. هوش مصنوعی هم همینطوره. ما باید جرأت کنیم مرزها رو رد کنیم و از بقیه جلو بزنیم تا بتونیم موفق بشیم. این یه مسابقه 2 سرعته و وقتشه که شروع به دویدن کنیم. چون تو این مسابقه برنده‌ها کسایی هستن که یاد میگیرن و جرأت دارن آرزوهای بزرگ داشته باشن.